زهره جان، من اومدم اینجا ازت درباره این تصمیمی که با عجله گرفتم سوال کنم. اگه مخالفتی با این ازدواج داری لطفاً به هم بگو. تو دختر منی. سعید تنها پسر منه، بیشک تنها کسیه که دارم، ولی تو برای من از اونم عزیزتری. ببین دخترم، گاهی ثمره‌ای که از دل تصمیمات ناگهانی اینجوری بیرون میاد صبره. اگه هر مخالفتی با این تصمیم که من درباره ازدواج تو با سعید گرفتم داری بهم بگو.